زبان فارسی ما را از ملی بودن حذف کردن و ما در مورد امی میخوایم یک شعر دیگه اجازه باشه برایتون بخونم. نجیب بارور میگه لهجه ام دری دری اما زبانم پارسی است، روح من شهنامه است و جسم و جانم پارسی است. لهجه ام دری دری اما زبانم پارسی است، روح من شهنامه است و جسم و جانم پارسی است. از تبار رستم و از زادگاه آرشم، از تبار رستم و از زادگاه آرشم، تیره هایم واژگان است و کمانم پارسی است. این زبان واحد این پهنای فرهنگ سترگ، این زبان واحد این پهنای فرهنگ سترگ، گنگ اگر من خواب دیدم ترجمانم پارسی است. این زبان رودکی و مولوی و حافظ است، این زبان رودکی و مولوی و حافظ است، این جنون عشق در خون رگانم پارسی است. مولویوار دوست دارم این زبان شمس را، مولویوار دوست دارم این زبان شمس را، این زبان شعر و منطق در دهانم پارسی است. هر کجا در من نهال دوستی بنشانده اند، هر کجا در من نهال دوستی بنشانده اند، باغ صلح و آشتی ام باغبانم پارسی است. می روم از فرش تا عرش خدا به واسطه، می روم از فرش تا عرش خدا به واسطه، راه پیمای سلوکم نردبانم پارسی است. از اهورا ماند این آواز در گوش زمان، از اهورا ماند این آواز در گوش زمان، من خدای مهرم و پیغمبرانم پارسی است. شوق پرواز است در من، شوق پرواز است در من، بیکران در بیکران، کفتری آزادگی ام آسمانم پارسی است. واه واه چقدر زیبا، ما بیخی محو شعر دکلمه شعر شما شدم، خیلی عالی، خیلی زیبا. میگه از پدر پرسید روزی یک پسر، بهترین دین ها کدام است ای پدر؟ گفت من با دین ندارم هیچ کار، پیش من دین ها ندارند اعتبار. چون که آوردیم هر دین جدید، اختلافی بیشتر آمد پدید. کینه ها و دشمنی بسیار شد، جنگ های مذهبی تکرار شد. خون مردم ریخت بر روی زمین، بارها و بارها با نام دین. نه مسلمانم نه ترسا نه جهود، سر به حکم عقل می آرم فرود. عقل می گوید که عیشی بیکران هست در همزیستی با دیگران. دین ولی گوید که خون کافران، گر بریزی اجر داری بیکران. دیگر اندیشان هم آخر آدمند، دین چرا گوید که محدور دمند؟ من بدین علت ندارم دین و کش، تا نریزم خون هم نوعان خیش. تو همه فرزند تنها از خرد، پیروی کن تا به مینویت برد. با تمام مردم روی زمین دوستی کن، بهترین دین است این. چقدر زیبا، چقدر این شعر چقدر ربط داشت به وضعیت کنونی افغانستان. بله دیگه، اینطور است که نمی وضعیت امروز برای ما و شما میگه کسایی که از نام دین استفاده میکنه، بالای مردم ظلم و ستم میکنه و همه چیز دیگه. خود ما شاهد هستیم و میبینیم. گفت شمس تبریزی که من گنگ خواب دیده و عالم تمام کر، من عاجزم ز گفتن و خلق از شنیدنش.